سلام رفقا، به کانال یوتیوب من خوش اومدین. امروز میخوام یه کار باحال انجام بدم. میخوام یه PRS کاستم 24 آمریکایی رو با یه PRS کاستم 24 کره‌ای مقایسه کنم. میریم که داشته باشیم. خب همطور که میدونین این مدل کاستم 24 آمریکایی خیلی از SE کره‌اش گرونتره و اینکه من تو این ویدیو کاری که میخوام انجام بدم قراره که چند مدل ریف، سولو، آرپژ با صدای کلین، درایو، دیستورشن و چند تا کور پروگریشن با این دوتا گیتار تست کنم که خیلی راحت فرق بین توناشون رو بتونین تشخیص بدین. خب بریم راجع به دیتیل کلی گیتار صحبت کنیم. 24 تا فرت، 2 تا هامباکر و 5 تا حالت سویچ که خب بعدا راجع بهش صحبت میکنیم و یه سویچ پیزو که حالت گیتار رو آکوستیک میکنه و ما خیلی روی این حالا فعلا کاری نداریم به خاطر اینکه فقط این مدل کاستم 24 این سویچ رو داره و SE نداره که حالا اینم بعدا توی ویدیوی جداگانه راجع بهش صحبت میکنیم. فعلا راجع به مشخصات کلیش حرف میزنیم. و این گیتار در واقع این مدل گیتار توسط پاول رید اسمیت دهه 80 ساخته شده که ظاهرش خیلی ظاهر کلاسیکه، در این حال مدرن هستش که بدنه ماهاگانی با تاپ میپل، کرف میپل در واقع که یه برجستگی خیلی خوشگل داره که ما رو یاد گیبسون لس پال میندازه. به همون در فرمتی که گیبسون و فندر دوتا صاحب مکتب شدن توی ساختن گیتار و بقیه گیتار رو الهام گرفتن ازش، PRS یه شخصیت جداگانه داره. یعنی در واقع یه سری ویژگی‌های منحصر به فرد خودشو داره که باعث شده که یه تون منحصر به فرد خودشو داشته باشه. مثلا مثل اسکیلش که اسکیل 25 رو داره ولی خب گیبسون 2475 هست و فندر اسکیلش 25 و نیمه. یا مثلا در مورد ردیوس ساز 10 ولی نه به تختی گیبسون هستش که 12 باشه، نه به اون قوسی که فندر داره که زیر 10 هستش و برای همین خیلی باعث شده که علاوه تون صدا و کاراکتر فرمت منحصر به فرد خودشو داشته باشه که خیلی طراحی واقعا جذابی هستش. این مدل SE کره هستش که باز دوباره بدن ماهاگانی، میپل تاپ، ولی خب دیگه مثل آمریکاییاش کرو نیست که اون برجستگی رو داشته باشه. بیول هستش، خب قطعا اون مدل کرو خوشگل‌تر و زیباتره و اختلاف دومش هم چوب پشت هستش که ماهاگانی دیگه نیستش، در واقع میپل هستش. خب دوباره سویچ کردیم رو مدل آمریکایی و اونجا اشاره کردم که نک میپل هست ولی توی مدل کاستم 24 USA کلن فول ماهاگانی هستش، یعنی همونجوری که داریم میبینید نک هم ماهاگانی هستش. و یه اختلاف دیگه ای که کره‌اش با آمریکا داره این لاکین تیونراییه که روش طراحی شده که باعث میشه که خب خیلی توی هر کششی کلا کوکتون همیشه کوک خیلی درستی باشه، خیلی سریع بتونین دراپ رو عوض کنین و خیلی مشکل کوک نداشته باشین. دیزاین ترمولوش و لاکین تیونرش واقعا فوق العاده است. ترمولوش خیلی به اندازه مثلا حالا ترمولای دیگه مثل گوتو، حالا مدلای مدرن خیلی شاید اون انعطاف رو نداشته باشه ولی به قول بعضی از گیتاریست‌ها مثل ماهیچه میمونه، یعنی کاملا میتونین به اعتماد کنین بهش و کششی هم ایجاد کنین کوکتون خیلی تغییری نمیکنه. و اینکه اینم از پشت ساز، این طراحی پشت باز دوباره یه اختلاف دیگه ای که با مدل کره‌ایش هست، این براسیه که اینجا داریم ببینیم، براس بلاک و 5 تا فنر و اینم برکشی داخل ساز هست که معمولا CTS استفاده میکنه پاول رید اسمیت و با مدل SEش فرق داره. این براسی که اینجا هست و مثلا توی سری کره‌ایاش این برکشی که استفاده میکنن، الکترونیکی که استفاده میکنن آلفا هستش
و آلفا معمولا خیلی الکترونیک خوبی هم هست اتفاقا و روی گیتارهای مثلا 1700 دلاری 1000 دلاری آلفا استفاده میکنن که خیلی کوالیتی خوبی هم داره و روی یه ساز نسبتا ارزون مثل SE آلفا استفاده میکنن که این به نظر من گزینه خیلی خوبیه. نکته بعدی در مورد فرت هستش. پاورید اسمیت از فرت های استینلس استیل اصلا خوشش نمیاد و همیشه هم که مصاحبه میکنه میگه که گیتارهایی که استینلس استیل هستن و تونشون دوست نداره. نمیدونم چرا این نظر داره ولی من خودم استینلس استیل هم دوست دارم. ولی در کل متریالی که استفاده میکنه توی فرتاش فوق العاده است. نیکل، سیلور استفاده میکنه ولی باز متریال مخصوص خودش هم هستش که فوق العاده هستن. اختلاف دیگه ای که با هم دارن توی پیکاپ ها هستش. مثلا توی سری کاسم 24 ها 5 حالت پیکاپ سلکتور داریم ما اینجا که خب بریچ در واقع اینو اسپلیت میکنه، ترکیب، نک رو اسپلیت میکنه و نک. که توی سری SE ها فقط یه گزینه پوش پول هستش که تونو میکشه بیرون و اون 3 حالت سویچی که داری تبدیل میشن به سینگل کویل که خب کاراکتر صداییش هم خیلی باحاله به نظر من. و پیکاپ هم که 8515 هستن و سری SE هم 8515S هستش. پیکاپ های SE وقتی پایین باشه بریچ، هامباکر، ترکیب و نک هامباکر و این گزینه پوش پول سینگل کویل میکنه اینا رو که وقتی پایین باشه سینگل کویل، ترکیب و نک سینگل کویل که خیلی صداهای جذابی هم هستن که به زودی میشنوی صداشونو.